همین هفته هم که بسیار گرم و سوزان باشه، باز یگان زرنج یا یگان کراچی که یک دانه لاسپیکر هم بند کرده باشه، یک سربانجان رو می 70 روپیه. چه قرضان؟ یک خلط زردک اینجا رو تو مایدگک میره که فقط در خانه هر کس بشنوه تا کمی چبلقا و بوتای خود بپوشد، یکیشه یا چبلک یا بوتا میرسه. اقتصاد شما میره این مردم اینی رقم نان پیدا میکنه، زحمت میکشه که این گپ خرد نیست. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، مانده نباشین، خستام نباشین، زلام نباشین. صفا آوردین، بسیار زیاد خوش آمدین به گزارش ویژه امروز ما آمدیم در یک بخش دیگه از کابل و میخوایم امروز برای شما باز هم گزارش تهیه بکنیم. امروز هوای کابل 34 درجه گرمی است. اگر گرمی باشه میگیم گرمی است، اگر سردی باشه میگیم سردی است. اما به هر حالتش باید خداوند سپاسگزار باشیم. همین قسمی که من ایستاده هستم سمت شمال چهارراهی پل سرخ میشه، سمت جنوب سه‌راهی علاودین میشه و تصویر پشت سرم اون طرف که میبینین سرک شورا و یا هم سرک هشتم کارتیسه میشه. ما شاید بیشتر از 5-6 گزارش برای شما از این منطقه داشتیم، اما در هر منطقه که من میرم باز هم یک گوشهش یا یک بغلش یا یک قسمتش میمونه که باز چندین پیام دریافت میکنم که بیادر اونم اونجا برو که ما پشت این لوحه دق شدیم، ما پشت اون سرک دق شدیم، ما پشت آیسکریم خانه بویم، پشت آیسکریم خانه منطقه با دق شدیم، پشت عکاس خانه دق شدیم. اینی رقم گپا. ولی ما هم در خدمتتان هستم که بتانم حداقل می کوچه و پس کوچه کابل خب یک سر بزنیم، یگان رفیق ستنگ پیدا کنیم، 1-4 تا گپ وطنی برای ما بگو، یک کمی گزارش شما، یک تکمو تو چی میگن چرب شد. امروز آمدیم که با مردم همین منطقه یک کمک قصه بکنیم از روزگار و از تغییرات منطقه که بی گپ نیست، بی تغییر نیست. این شما همین سرک شورا البته چرا سرک شورا میگن؟ سابق پارلمان بود نه که بازی انتقال پیدا کرد به پهلوی قصر دارلمان در اونجا رفت، به او خاطر سرک شورا، یک سرک بسیار سابقه، بسیار بزرگ کلان و در پالیش عجب خانه هایی ایجاد شده. آدم یک تک حوض میکنه. سربرام دیگه سربرام جگر است. تو را ما در هر جای میبینیم، یک دفعه در اینجاست، یک دفعه در اونجاست. ما خرسون میگرد نمیشه کمیره در پشت گردنم پرتی نمی زیر پیران ها زیاد گرمی که در بسیار خدا که در گرفتیم در. این سال 8 از خانه بغلان است، از اندراب هستیم. سال 8 از خانه من مسافر هستم. یعنی ما در حالت زخمی شدم که 9 مزارشی ما گذاشته بود. اول باید مردم ساخته شه و وقت مردم ساخته شد وطن خود به خود ساخته بشه. یعنی اینجا نمشته است چین نه؟ مگه از خود وطن ماست، چینایی نیست. کمری ما روشن است؟ باشه کمری ما؟ مشکل نیست. قربانتان. خوب قصدی. بسیار اما تو یک ماچ من کجا دیدم به خدا گفتم بیا لالا فیزا خز نزدیک یک دفعه ببینم بیادر. بسیار یک ماچ اما تو مزه‌دار گرفتی. والا فکر که نگاه میگم. یک تا ایسو بگی پانگش برابر شه. خوب خاصی بیادر. چی گپاست؟ چی خدمت با ما؟ قربانت. نصرت الله رضایی. نصرت الله جان رضایی خانه در این منطقه. همین منطقه است بله.
بیا اول یک چیز بگو. اولین کسی که با ما سر خوردی در گزارش نصرت الله جان خودت بودی. بیادر این اولین گپای ما با خودت بود. خوب ماجای مزه‌دار هم گرفتی. یک چیز دیگه را بگو. همین منطقه نسبت به سابق بسیار مقبول هم شده. همین خانه ها به سوی چند است، زمینش راستی؟ والا حافظ جان قندیجه خو زمین خو خیلی قیمت است والا. دیگه امکاناتش از جایی که بنقشه است تا به سوی $1,00,000 و تا $80,000 و امکاناتش است که از این بالا باشد. یک گپ سابق میگفتن گپ در گور بابا رسیده. همونطور باشه. رسیده یا از اول بود؟ نه والا رسیده نام خدا نفوذ زیاد است و زیاد مردم هم در این منطقه زندگی میکنه. خوب منطقه آرام است، فضای آرام، مردم بی‌غرض، مردم آرام، غریبکار، مردم میمون نواز. اون مردم سابقش ما؟ آها والا هستن. یک تعداد کم شاید نه. تعدادش کمش نیست مگم زیادترش پس آمده والا. این فکر که حافظ جان ما 5 سال در ویسل آباد بودیم. 20 سال از این منطقه از بابا و بابا کلان خانه‌های ما همیشه منطقه کورتیچار. پس این منطقه خود آمدیم. بیشک والا. والا. اولی یک از خدا؟ شکر. چند بسوار؟ دو بسفامه. دو بسوار. شکر. امی هر وقت که بعدت گفتی هم رفیقای وطنی ما تور خورد کمی نمیخوام یک بلست شامه او کنی. والا راست میگه. مگم خدا آدم او کردن نرسانه. نه نرسانه بیادر. خوب چیز است همین خانه شخصی از خدا آدم باشه از این که را بیغم باشید 1 میلیون ارزش داره. او گپ دیگه اوس اولادا یا آینده. راست میگه از من این خسرو برکم اورنجان است این نو از ژاپن آمدی تقریبا بسیار دیر بعد آمده. بی بسیار میترسید که چطور گفتم بیا بیادر سعی که وطن است سعی که کال خوشت میاد چکت خوشت میاد گشتن خوشت میاد فهمیدی اینا لا بیادر میگنه واقعیتش هم دلجم چکر میزنه هرسون شکر اهمیت برقرار است. خیلی خسرو برت است. اورنجان خسرو برام دیگه خسرو برام تیجیگر است. خوب چکر بتیش. اما تو قابلی مزه‌دار از طرف ما بتیش. بیا بریم چاش. اگه به خدا پیش ما میاین ما در خدمت هستم. قربان تفیز قند. با خدا بیا که بریم چاش. والا ما هم تو برام یک چکری بیا به خدا میریم. برو چکر بزن از طرف ما هم قدر عزت شب بکو. تو قابلی ها را بتیش بگو بیا در دیجا 100 افغانی قابلی میخوری دوجا والا اگه در $10 $15 کس را قابلی بده. راست میگی به خدا این گپ خوب. و شاید پیدام نشده بسیار. واقعیت از پیدام نمیشه. نه در ژاپن خو بیخی. هیچ پیدا نمیشه و وطن از بیاد. شکر که جور است. تو تیجیگرت منتظر. قربانت بیادر روز خوش. قربانت خیر باشی. بسیار زیاد تشکر. اینی هم بود گپای جالب نصرت الله جان. خوب یک گپ پرسان کردین. نه بسوی 1 لک. بیا که گپای از اینمی شاهزاده را بگیریم. صحت خوب است؟ جان جور. کجا تو میری خدا پیچاندی یک رقم؟ فامیلا خوب است یک جهان تشکر جور است دیگه. قربان سرت بسیار خوش شدی. حال تو در گرمی خدا پیچاندی خود است. لالا فیز خانه سیلالدین است. سلام از سیلالدین. خب اون پروسه کم کار دارم. بار به احترام دفترش ما که ببینم تا بسیار معاش بسیار میبینم بسیار یک آدم بسیار با فهمیده آدم بسیار یک دلیگر بسیار یک آدم برادرش به ما میسید است لالا. ایرمت یک سلام برو قربان شم لالا فیز. برو با عزت باش. بیا نان چاشم میکرد ما بریم اکتوم شیریخ آیسکریم به خدا اینا. پارت چکر. وقت خوش. برو بخیر باش. یک دیام دیگه که همین خدا بخیر. حالا دیدی که دیگه گفتم یک دیگه بگی اینا تام بیادر. نه از دو تا چیز باش نیکو. نقل گرفتی ما چه. سلامت باشید الله جان. قربانتان. شما بسیار خوش هستم. سلامت باشید. بسیار خوش شدم عزیزم. کار خدمتی هست. سلامت باشید. با ما چیز کار خدمت باشه ما نمیگه هستیم. با عزت باشید. بسیار تشکر. با امان خدا. با امان خدا. بیایی که بریم دیگه ما شما. سلام علیک. زیاد دیر. نفیجان خوب است الله. بخیر. نو پیدا کرد. امیالا پیدا کرده. امیالا پیدا کرد. پشت سرم موتر استاد است. خب باش که سلام علیک. جور بخیر. صحت خوبه؟ کجا هستی تو؟ هیچ درکایت نیست. هستم. همون روز زگام آماده بودی دیدم. کدام روز؟ یک روز آماده بودی باز دیدم تک نبودی. در کجا دیدی من؟ در اون طرف. خب حالا کجا میری؟ حالا از مکتب رخصت گرفتیم میرم خانه. خب بری خانه؟ حالا یک کلا مولا بگی که هفته تیز هستی؟ نه در این مکتب اینجا نزدیک هستی؟ برو قربانت شم. خرچی مرچی دادن؟ باید من خرچی بدم. نه صبر. نه بیا تو. بیا گمش که تو باید مسای کنم که چیز مونده یا نه. بگی گمش که تو بگی. خواب چوب کاله که امروز کم است خب؟ برو دیگه برو قربان شم. السلام علیکم. خوب است شما خوب است؟ خوب است ان شاء الله. بخیر هستی؟ السلام کاکای گل.
شال داری صد خوب است بخیر است جانت جور است قربانت همه خوب است ان خیرتی است. چی است پلاستیک است. توضیح میکنین دکانا میفروشیم والا بیشک یا حالا خازی عکس ما بایسکل می بود که دایی مصرف داره والا مصرف داره خود باسکل بود مشکل است. حالی چقدر پیسه قطق پیسه سیالی شرکی چیزا رو میکنه مشکل است. باسکل مشکل است والا داره. مشکل مصرف شده به خود دیگه نمیشه دیگه. مخوال اگه بگم زیر ضربی سفیدی مفیدی رای نزنی که از ما 200 سال سفید شده 200 سال سفید شده اینو میبینی آره میبینم. خیر سفید میشه. خیر سفید میشه. گاو ایست آل سر سفید ریش سفید خود کلو ما میشیم زود ریش سفید و سر سفید نشیم والا زود میشیم بخدا دیگه. در این ملک میگن زود میشه کلای ما سفید نشه سرای ما را خیر. اینو میگه پس اینو میگه پس قربانه که چه هم باش کال روشن مانی موتورسیکل هم احترام ما استاد کردی حال از کار نمونی بخیر باشی بخیر. قربان تا بعد چیز بیز پلاستیک توزیع کردی والا خوب است بعد نیست. شکر پیسه تیل نمک میبره برو قربانه که چه برو بخیر جان یک عکس بگیریم باز از پیشت مرخص قربان میشه. سرتان چیت میشه اینا این بچه کم است. بچه که تو شاید تا است هم یک تا بس است. وارز جان سلام چطور هستی؟ کوکور سلام بچه. بچه سلام کوکور. سلام علیکم جور بخیر آینا با خدا تشکر. جور روان بدین صاحب تشکر از این محترم است خانه میرفتیم افیز جان بیجا خود دیدم خیلی وقت میشد که تو میبینم اینجا پیدا کرد. قربان محبتتان اعتراض که دمی زندگی یگان وقت یگان چیز آدم دم فکرش میباشه میباشه خب میباشه در فکرش که نباشه باز یک آدم که آدم سر می خوش شده با عزت باشی برای با امان خدا بریم صد خوب است بخیر هستی جان جور است ببینم تو را خود ما در هر جای میبینیم یک دفعه در اینجا هستی یک دفعه در اونجا هستی ما هر سو میگردیم اصل در زیر پل کار میکنیم کت ممتاز ها راستی ولی ممتاز چی کردی ممتاز رفته طرف میدانشار رفته ولی تنگ توبره و بار وسایل یارا برداشت زیر کلش رفت کارش رفت اونجا حالا کوچ بارم برده کل چیزم اولادارم برده ممتاز از زیر پل علاودین که بود بسیارم رفیق گل ما بود همیشه میرفتیم یگان کرایی تو خب پخته میکرد قدر عزت ما را میکرد دیگه آدم گل بود تو هم آدم گل هستی حالا تو چی میکنی حالا بیکار میگردی بیکار یک کار بار جور نکنی میگردیم دیگه توکل به الله چه کارا رو بلد هستی رنگ مالی ترمیم موبایل دیگه کوتل هر چی که باشد میرفتی که ممتاز میدانشار وا دیگه رفتم دیگه خدا میدونه چی کار میکنه چی کار نمیکنه حساب معلوم بیا حال دقیقه وقت کار کردی یک چیز میزی پیدا کردی نه بابا که کار بیاده کلش خرچ میشه بیا خیر باشه ان شاء الله میبینیم کار خدمت است بخیر باشه برو با عزت باشی بخیر باشی دلم میشه نمیشه کمیره دم پشت گردنم پارتی نمی زیر پیران ها زیاد گرمی که با خدا که در گرفتیم در نمیشه میره پرتم هم یک دفعه لاشه که ما یک دفعه رگام نمی بزنم میشه ها بیا از خز یک به استفاده نمیکنین بس به خاطر از اینکه می انرژی ها سرد شود به خوردن خو نیست نه به خوردن نه به خدا قدر مزه میده قربان نه قربان سرت گردنتان بسته البته کسایی را میگم که هر جایی توته یخ دیدین در گرمی یک دفعه دم یلاشه تان یا دم گردنتان نظری نمیره دیگه چی بگویم دیگه چه رقم بگویم اینقدر مزه میده امیر زودبان که حال چی نشه گرمه خیلی وقت آمدن که به خاطر چی آمدن خو چی آمده چی گفتنی داری یا بچه داره چیزه که نداری دیگه پیش ما چی میکنی عبیز جان نری چی میخوری که بدون سلام علیکی کنیم سلام عبیز جان خان صحتم خوب است بخیر است خیر خوب است شکر سلامت باشی کاکای گل خوشخوی ما همیشه یک بیشتر دیدم مصروف بود گفتم میایم باز یک چکر خبر تا میگیرم ما اون طرف مصروف شدیم نامت نگفتیم نام عبیز جان سلیمان جانا نامه میگن نه گنج به قارون میمانه نه تخت به سلیمان نه تخت به سلیمان بله کدام وقت در تخت بودی؟ نه چرا؟ نبودیم در تخت تخت پادشاهی را بود یا خدا مهربان است حالا پادشاه شدن هم سخته
کار آسان نیست. یک نفر زحمت میکشه، درس میخونه، تحصیل میکنه تا که به اون مقام میرسه. اگر قرار باشه که مثلا هر کس در دل بگویه که من میخوایم پادشاه شوم، آرزو داشته باشه؟ آرزوی کله داره. مگر سخته؟ خیلی سخت که آدم با تخت پادشاهی برسه. تخت پادشاهی برسه. اما سخت اوتر سخت هم نیست. خود قدر کسایی که رسیدن دیگه پادشاه شدن آقا زحمت کشیدن، درس خواندن. پروردگار نخواهد دیگه باز نمیشه. نمیشه بله. بیشک. حالا از این کراچی، از این انرژی باب، همین چیزی پیسه داره؟ در حالت شکر حفیظ جان قن. کاروبار که کلان کاروبار نیست در افغانستان فعلا. بازم در حالت شکر. کم یا زیاد خدای پاک میرسونه برادر. برام که میرسونه. آدم باید قناعت داشته باشه. بیشک. یگان وقت میگن که همی از یگان تا کاکای موسفید پرسان نکن که چرا بچهای جوانت نیست خودت کار میکنی؟ بله. ما اینال از خودت پرسان میکنم که روز میچلانی، خودت دق میاری در خانه کار میکنی یا باید کار کنی؟ نه باید من کار کنم حفیظ جان خان. چند سال عیالت؟ که والده محترم 8 سال عیال است. 8 سال؟ بله. کلش دیگه خورد از دیگه؟ خورد از بچه ها درس میخوانم دیگه ما خودم مجبور این خب میگن که پدر محکمترین یا مستحکمترین آغوش است. بله بر اولادا. بر اولادا. همیشه خود سپر میزدن نه؟ مجبور هستیم چاره نیست. خانه یگان تا پدر پر از گندم که باز میگه برو خودت پیدا کن خودت. نه او قسم خانه میشه. او خوب هم یک گپ داره. بله. اون وقت که میگه برو باید حداقل یک چیز حمایت پولی اگر نبود معنوی باشه. من سر معنوی است. بله بله. اگر پیسهش نبود هیچ وقت پدر به بد اولاد نیست دیگه. نه. یگان وقت باز میگه پای مرا انتقاد میشه که میگه نه قسم نگو. نه. اما خب یا خیر. حالا که کارم نکنی چی کنی؟ نه نمیشه. مرد برای کار است مجبور است کار کنه. بیشک. خب اینا یک انرژی یک بدون تنه. نه دیگه به من انرژی رسیده. ما باز پسان که خلاص کردم باز میایم میگه. حتما. حتما. منتظرت هستیم. قربان سرت بخیر باش. تو باش که اینجا ما چند نفر میمان داریم این قسمت. یعنی این بچه‌ها رو ببینیم که چطور هستی؟ صحت خوبه؟ جانا که جوره؟ چای نخوردی؟ نان نخوردی؟ کم نه خوردم تایت هستم خوبه تو. همون تایت رای؟ تایت. از کجا هستی؟ از قندوز. از قندوز؟ وقت چی از در قندوز؟ وقت چی از؟ وقت خربوزه است دیگه. تو که ما ندیدیم. است وطن است دیگه اونجا میای دیگه تا کدا. نبردی ما را قندوز. یا کم میبرم. چه وقت بریم؟ اینا میالیم بگیم میریم. همیالا بریم. موترایش از کجا میره؟ موترایش را بچه موترای قدس چی میره؟ ها؟ نمیری؟ اون بچه میگه من نمیرم اونجا گرمی است. گرمی خواهد دیگه جلال آباد و یک باد پکره برش پیدا میکنی؟ نه سر زمین ها دیگه چایلا هست گرم دیگه. بچه سر زمین ها میگه چایلاس اینا خب پشیمان میشی باز. نمیری؟ خربوزه خربوزه است که تا ولایتش نمیرسه. میری یا نمیری؟ برو خیر دیگه باز تا که اونو را راضی ساختیم باز میریم. صحیح؟ برو بخیر باشیم. بسیار تشکر. السلام علیکم. صحت شما خوب است؟ سلام. خوب است. صحت شما خوب است؟ کاکای گل شما خوب هستید؟ بخیر هستید؟ خیرتی ان شاء الله. این شاهزاده را پیشتر دیدیم قدر عزت ما را میکرد. اول نام تو بگو. مصطفی است نام. خب نام خودت؟ دکتر عبید. دکتر صاحب عبید. نام خود کاکای؟ نام خود خلیل رحمان غلام علی. به شک است من میگم. ولی شما فکر میکنم یک جای کار میکنید. شما دو نفر. ما دو نفر یک جای کار میکنیم کاکای مالایده است. خب کاکای مالایده است. کجا کار میکنین؟ مسافر هستین؟ از زمین هستین؟ راهگذر هستین؟ نه از زمین هستیم. شفاخانه کار میکنیم. خب در شفاخانه کار میکنین. از کدام ولایت در کابل؟ از زمین کابل هستیم. از زمین هستین؟ چهارقلای چاردی. خب از چهارقلای چاردی. خیلی از چاردی زمین هستی؟ خب اید دیگه گپل است. خوش شدم از دیدنتان. یک چیز است که همین بعض رفیقا را که میبینیم باز یگان تا میگه بیادر همین یگان موضوعات خوب باید یک گپکات تا بالا شود که ما هم حال گپی است که بیشتر گفتی که دکتر صاحب باید نه
کجا خواندی درس را؟ درس را پنجاه که از پانتونای شخصی خواندیم. فعلا من کلینیک تشخیصی کارمند هستم. بسیار خوب. یعنی یگان تا میگه که مثلا وقت فارغ میشیم کار نیست بار نیست، خودت چطور راه پیدا کردی مثلا؟ راه پیدا کردن کوشش دست خود انسان است. وقتی خودت دست نگیری دیگه هیچ کس نمیتونه دست بگیره. اول کوشش از خود انسان میکنه. بشینی خو کنی زحمت نکشی کار نکنی دموسری وقتی که یک مسلک را میخونی حداقل فوکس سری مسلکت باشه کار پیدا میشه. کار زیاد است ولی کسی خودش کوشش کنه. من فعلا حفیظ جان قند این سال هشتم از خانه بغلان است، از اندراب هستیم. سال هشتم از خانه من مسافر هستم ولی آمدیم زحمت کشیدیم کار کردیم ولی وظیفه تقریبا 2 سال 2.5 سال 3 سال شده وظیفه داریم. یعنی طرفدار از این گپ نیستی که اگر کس درس میخوانه، اگر کس فارغ نشده یا فارغ میشه بر از او آدما گپ خودتی است که بیادر نگوین که کار باز پیدا نمیشه. نه اون گپ نیست، فقط کوشش دست خود انسان است. بسیار شدم عزیزان. کار خدمت هدایت چاشت میمانم سرفراز باشه. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشه. بخیر باشه. نجم تصویر موتر داشتن برای شما داشت یا نداشت. خب مقصد گپی است که باز من موتر نمیخرم. ما در پالوی یک وطندار ما شیشتم در داخل موتر. بسیار علاقمند گزارش‌های ماست که همیشه میبینم، بسیار محبت کرد. ما اینجا به خاطر شیشتم که گفت پایکای مردوش مشکل داره. خیلی متاثرم شدم. اما بیایم او گپ یک طرف بانیم. همین دل قلب مهم است که یک آدم دوست داشته باشی، اینی بسیار زیاد مهم است. این حال یک ماندن باشی تصویری میکنیم. السلام علیکم. حفیظ جان خان بخیر جان جور خیر جان که جور است. و خدا همیشه همچشمای میپالید من در کجا ببینم یک را از نزدیک. واقعا برنامه بسیار جالب است. سیل میکنم، همیشه سیل میکنم، همیشه از طریق یوتیوب سیل میکنم که تلویزیون برق نباشه. دیگه واقعا برنامه بسیار عالی داری. تشکر از اینکه همیشه میگردی، همیشه مردم پرسانش میکنی، همیشه در جوی ازی هستی که سهولت برای مردم ایجاد کنین. تشکر یک جان. با عزت باشی. همیشه کوشش میکنیم که یک پل باشیم. یک کمک مشکلات به گوش مسئولین برسانیم. مگر زیاد نتونستیم، ما کوچک هستیم. اما خیر امی کوشش ما را دیده بگیرن. اگر نتیجه داد یا نداد امی کوشش ما را دیده بگیرن. خانه خودت آباد. نام تا نگفتی بر ما؟ نام محمد جاوید ایدری است. دیگه زندگی میکنم در کابل است. در کابل زندگی میکنم، معلول هستم. دیگه تقریبا 30 چند سال میشد مالیاتم. والا جگرخون میشم. اما در کار شاید رضای پروردگار. بله شکر از خدای خود شکر گزار هستم. شکر فضل خدا. اما گفته یگان تا مشکلات خودم حل کردم میتونم. شکر فضل خدا. شکر. دیگه باز هزار باشه. جالب است که تو دریوری میتونی. والا حکمت خداوند است. حکمت خداوند است. واقعا مایوس نمیشدم. همیشه در جستجوی ازی بودم. تب تلاش داشتم، پشت کار داشتم. یعنی ما در حالت زخمی شدم که 9 ماه ما گذشته بود. بسیار داستان بسیار غم انگیز دارم. مدکان وقت داشتین باز تمام شد قصه میکنم. ما 2 ساعتم که بگو اینجا هستم قصه میکنی قصه بکو، ولی گپی است که یگان چیزا در زندگی بسیار آدم آزار میتنی. اما نمیخوای کسی اذیت شما. همیشه خنده کردیم، همیشه خوش بودیم، همیشه با اولادایم، با فامیلیم، همیشه تو نماندیمشانه که خفه باشم، احساس کنند پدر ما مثلا پای نداره یا معلول است. آفرین به همت و غیرتت. مثل خودش خیلی کسای دیگه هم هستن، ولی باز یک تعداد انگیزه از پیشش گم میشه. بله. انگیزه زندگی کردن. اگه اون نباشه باشد بر خودم سخته. بله نه انگیزه. همت خوب چیز است. اگر انسان همت کنه، این مثلا از خود مردی پای من نیست، ولی همت پشت کار دارم. بسیار دیگه ما خواری زاری زیاد کردیم، تب تلاش زیاد کردیم. دیگه شکر فضل خدا تا حد رساندیم که به شکل الانم فعلا دیگه سر متخصص پرستار است. نام خدا. چند تا اولاد دارین؟ 7 تا نام خدا. نام خدا. چند تا بچه چند تا؟ 4 تا دختر 3 تا بچه دارم. نام خدا. خداوند بانشان. این همگی به سر رسیده دیگه؟ ماشاءالله یک بچه خرد است که عمر سال جان نام داره.
در یک مکتب خصوصی است دیگه. اول نمره عمومی در مکتب است، در سطح مکتب بلندترین نمره رو میگیره. ماشاءالله. در ایسه تعلیم و تربیت اولاد همیشه کوشش کردیم، همیشه تشویق کردیم. یک چیز دیگر من میگم، یگان تا دیگه خانه ایش پر از گندم. گپ به این نیست که معلوم باشه. نه. یعنی یگان تا کل چیزش فکس است زندگی، ولی انگیزش خراب، فکرش خراب، فکرش کار نمیکنه. بیا خیر باشه، خوشحال شدم از دیدنت. آفرین بر ما، غیرتت فقط به احترامت ششتم اینجا کلام. ما دیدم تو چشمایم روشن شد، باشه اگر ببینیم تا. تشکر یک جان، وقت خوش، خدمت باشه برای ما. قربان محبتت، با عزت باش. خدا حافظ. خدا کمت نکنه. با عزت باش. بابا چرا تو سیاه تاریک می؟ نه جو باز ادیتت میکنیم حافظ جان. خیر باشه. صحیح ادیت کنی که ما بفهمم. دور دلت جان. مردم افغانستان جای داره حافظ جان. قربان سرت شد. تک تک عزیزم. قربان محبتتان. تشکر از اینکه عکس گرفتین. این حالا بگوین که وقتی کلگی ما شما را میبینن کی چی به گفتن داره؟ من یک گفتنی دارم. بگو. حالا گفتنی ما به مردم همی است که یگانه کار که میکنه باید در وطن اول اطاعت ایجاد شود، فرهنگ سازی شود. تا مردم فرهنگ نداشته باشن واقعیت هیچ وقت وطن تغییر نمیکنه. اول باید مردم ساخته شود، وقتی مردم ساخته شد وطن خود به خود ساخته میشه. صدق تو آدم فهمیده. ما هم یک گپ میگم به میان وطنای ما، همی هر کار میکنن به خود دروغ نگوین، با خود عهد کنن، به عهد خود پایبند باشن. ما هم حفیظان امیر و تک تک جوانای عزیز میگم که در زندگی خودان به خودان یک هدف تعیین کنن و همو هدف که دارن به همو هدف تلاش کنن و انشالله با توکل رب العزت دمو هدفشان میرسن. آفرین. و ما براتون یک گفتنی به مردم مازی دارم که باید همیشه در کوشش از این نباشند که از ملک خداحافظی کنند. باید تا که مملکت خود ما جور نکنیم دیگه هیچ کس جور کردن نمیتونه. خصوصا همین نسل جوان، نسل آینده از کشور است. کوشش میکنیم تا حتی که بتوانیم درس بخوانند، درس میخوانیم تا این ملک آباد کنیم. از امی کلتان یک دنیا تشکر. برین با ما خدا. برین بسیار تشکر. خب آمدیم سر یکی دو تا گپ مهم. یکی دو تا گپ مهم اینجا چی است؟ نه اینجا برای ما گفته بودن یک حمام بسیار سابقه و قدیمی است. نه نام اصلیش خال اونجا امپراتور است. سابقهش چی بود؟ میفهمی؟ خب این بچه هم نمیفهمه. یکی و دوم اونجا یک عکاسخانه است که بسیار قدیمی و سابقه در پهلوی و اونو نانوایی. و سوم ای که اینی آیسکریم فروشی که در اینجا هست، اینی هم بسیار میگن دمی وقتا گل کرده، مخصوصا از طرف شام در این سمت کابل. یک چندان یک تصویر ببینین که مدونم عکاسخانه برم که اونجا بسیار گپ بیا. مشکل نیست؟ نه قربانه که چاو کاکای ما تو مانده و زله و کوفته از اونو موس آمده. کراچی را هم چبلک بار کرده. بخیر. تولید وطن است؟ تولید وطن است کلش. خارجی خو نیست؟ نه در بینش خارجی نیست. شکر. اینی کلش از این شرکت های تولیدی است که در طرف پل چرخیز نه؟ بله کلش از این شرکت نه و پل چرخی است. این چبلک زنانه و مردانه است؟ مردانه، دخترانه، بچگانه، طفلانه کلش. از چند شروع تا چند است؟ از این 30 روپه شروع تا 100 روپه. از 30 روپه؟ تا 100 روپه. یعنی 30 روپه هم یک جوره است؟ است کوکی 30 روپه؟ اینیا که هست در حساب 30 روپه نه. کدامش یک جوره اینجا است در سر دست؟ اینیا سر دست است. اینیا به حساب 30 روپه نه. اینیا 30 روپه. باز دیگه از دیگه 60 روپه، 50 روپه، 80 روپه، 100 روپه. ولی نمی یک سال کار میده؟ نه یا دیگه الا که زیاد کار بده 1.5 ماه. نگفتی حال تو دلت است که بیادر 30 روپه را یک سال شود؟ والا نمیشه. خب یعنی یک ذره ارزان است، باز کیفیتش پایین است کیفیتش. این حال کیفیت بالا داریم، موضوع یک ذره قیمت است. خب خیر است. اگر کیفیتش هم پایان است از شرکت‌های تولیدی وطن خودم است باید بخریم. خیر است. هم خودت زود بخری بفروشی، هم ما زود استفاده کنیم. خیر است. هم یک چهار تا وطندار دیگه که در اونجا کار میکنه. کلمون خور هستیم بیادر. ما شرکت والا اینمی تولید وطن ما افتخار خود ما است. اینمی که استفاده شود بیادر چرا ما پسمان داریم. گپ دمی است. ما همیشه سر تولید وطن تاکید کردیم. میگم
او بیادر بیاین که ما و شما کار نکنیم که بیادر اون دستای بیرونی با سر ما کار خارجی شوند. ما و شما باید از خود ما را استفاده بکنیم که از این ما دایجی ما به خودکفایی اقتصادی برسیم. خیر است همین 1.5 ماه 1-3 ماه را کار میده گزاره کنیم. تا 5 ماه هم کار میده. 5 ماه سیر پخ تا 5 ماه صحیح است. 2.5-300 خارجی رو نمیخریم، سیر پس خود ما را میخریم. باور کو که این میال از خارجی چابلق هستن در 180 روپیه چابلق. باز که این حال یکی را اگه بگی که این 180 روپیه میگه سال. این شاید خارجی باشه. نه خارجی خیلی ندارم. این می کلش تولید وطن. خب بیشتر گفتی که تا بازو از 180 روپیه. این حال 180 روپیه که میگه چرا از که یک سرپوی چپلی نمیخرم. 2.5 روپیه که ما او را با چابلق بخرم. اینمی وطن ما سینمی ها رسید. اینمی اینجا نمشته است چین نه؟ مگه از خود وطن ماست. چینویی نیست. ولی چرا مثلا اینجا چین نوشته کرده؟ سوال ده اینجاست. ما چون ما چه میاره چطور اجازه میتن که نوشته میکنن چی نه؟ در حالی که زحمت میکشه وطندارای ما فابریکه تولیدی هم از خود ماست ها؟ ولی من فکر میکنم شاید به خاطر فروشی کارا میکنن که یعنی خال تاکه او بده تا چه وقت ما از این نام خارجی استفاده کنیم به خاطر یک جار با فایده خود نام وطن او در خیر است اگر در 100 جور سودا نکنیم 50 جور سودا کنیم مگر این کار نباید نشه در حد یک نظر. اما به هر حال خوش باشی کاکایم. قربان سر تشکر از اینکه ما را دیدی. برو قربانک چم. زنده با عزت باشی. با امان خدا. با امان خدا. کاکایم دیگه نمو تو سیار کت کراچی میگرده. دگشت هستن. خب کدام هم کسخانه؟ یک کسخانه؟ خب میگه که چند سال شده از یک کسخانه؟ خب 30 سال. صاحبش هست؟ داخل است؟ ما خب باید اینجا گپ بزنیم که تصویر ما خوب بیا. سلام علیک. تو داخل بریم؟ بیا میگه که داخل بریم تصویر ما. خوب بیا. سلام علیک. خوش آمدید. چی حال داری بزرگوار؟ سلامت باشید. صحتت خوب است؟ بیا گمش که ما توی دقیقه میجا بشینیم اجازه است؟ بفرمایید. آخه ایلا بابا. ایلا بابا که ما یک دقیقه چقدر خوب راحت شدیم به خدا. خوب است لالا که یگان گلاس ها و یخ یگان تو تا یخ خود چای خوردی یا؟ چای میخوریم لالا. خیر هوا از جام از گرمی را گرمی میبردارم. شوخی میکنم. نامه کتاب ببرم. نامه شاهنشاه سلطانی. چی یک نامه؟ شاهنشاه. جات لالا از دیدنت. همچنان. ماشم که از خودت تشکری کنم لالا یا از رشاد جان. از خودت تشکری میکنم لالا به خاطر از اینکه بعد از دیر وقت رشاد جان رو برمود آوردی. زیادتش نصیب ما شد. برو از امو که تشکری کردی سعی زمان. قربانت لالا جان. خب شاهنشاه جان. به خودت سن سال چند ساله باشه؟ خودم 30 است. 30 است. 30 رو پورا کردیم. میگن از این یک کاسخانه 30 سال شده. خودت اصلا هیچ نبودی دیگه. والا لالا نبودیم. خب ما در دکان کلان شدیم. قبلا پدرم شون بود، پدرم کاکای. پدر و کاکای چه نام داره؟ پدرم محمد فرید میگن میشه. دیگه کاکایم تمیم. دیگه در شهرم دکان دارن. اونجا مصرف میباشن. دیگه از اینجا 30 سال شد لالا. ما در این دکان کلان شدیم لالا. 30 سال از خودم این دکان شد. از 30 اون الماری هم بسیار سابقه است. این الماری لالا سابقه است. خب این از دکانم قدیمی است. این اصل جای ما چندول است. این دیگه از امو خانه بود. از ام شهر کنه. یک چیز دیگه. یک وقت ما عکس میگرفتیم. نه؟ یک دانه یک تکه بود بالا تا آستین واره بیادر باز تا این قسمت بیادر دونموش دستش داخل میکرد. او از کامرای فوری مشهور است لالا. از اون کامرا فوری عکس فوری میگفت. ما زیاد کار کردم پدرم شون دیگه من. دوران خود بودی؟ یادم است لالا که فقط یک دو قطعه سه دفعه دو قطعه سه قطعه چاپ کردیم. قدرم نمیرسید با شوکر زیر پای میموندم بالا میشدم. او بسیار یک کلاسیک عکاسی کامرا بوده. دیگه دوام کار کردن بله. دوام کار کردی. زیاد دیر اینجا بود. حالا مو کامرش هست پیش ما در خانه هست. خانه نگاه کردی. چی یک وقت بوده؟ عتیقه شده لالا. راست گفتی یک چیز دیگه که من از خاطره دارم که باز پیش خانه ما که بود باز میگفتن گمش که زیاد چی میگیره تاریک میگیره. او یک تاریک روشن میگرفت نه؟ تاریک روشن بود لالا. فقط خب
دمو وقت زمانش که دمو وقت زمانش گفته خودت کارایی خود داشت بسیار زیاد. عکسای مکتبا کلش دم کلزم کار میکرد. خیر باشی. بچه فیلم کیست؟ همین دوستاز دیگه. خب از خود کدام تاکس نیست دیگه. خیر دیدیم دیگه یک تاکس خودت باید بگیریم. امروز بازم اینجا چاپش کنیم. اینجا چاپ کنیم دیگه بالا. دمی دیوار بزنیم. آخه اگه چیز قرضدار است میای محکمت میگیره در جنجال میمونی. 30 ساله دکان باشه و لالا عکس خودت نباشه باز نمیشه نه. قرضدارا میگه میای جنجال جور میکنی. جور باشه. بسیار تشکر. کاکا جانت پدر جانت یا هستن نیستن؟ فعلا نیستن نه لالا جان. دیگه دکان خودم پیش میبرم پدر جان تا 9 بجه 10 بجه. شکر حیات هستن. شکر خدا هست. یعنی بینندای ما که بیرون از افغانستان میبینن شاید در این منطقه که زندگی کردن دیگه از عکاسخانه شما خاطره دارن. حتما دارن. ان بله گزارش بی بودن ان شاء الله حتما. اما عکسای فوری را قطعه چند میگرفت؟ یاد مونده ما خیال بلد. لالا 4 قطعه از او به حساب 1000 پیسه سابقام بود. پیسه سابقام بود. فکر کنم باز 10 پاش 2 قطعه 10 پا میگرفتن. 3 قطعه 12 کم یادم مونده. حالا عکس‌ها دیگه معمولا هم عکسای دیجیتال از پرینتری پر میشه 4 قطعه 50 پاست. باز پاسپورتیش کم بلندتر است. اوه که ذره جنجال داره. من تا مقامات از او عکس‌ها از عکسای فیلم کرده زیادتر است. غیر عکسای ماشینای کالله پرینت میشه خطش لایده. من تا از پرینتر کرده مقامات از او بسیار بالا است. چون نوری پرینت میشه دیگه. خب من فکر میکنم هر قدر که تکنولوژی خردتر شده میره اما قدر کوالیتی هم شاید پایین‌تر شده. بله. کمه. خب مشکل از تقاضاست لالا مشتری مثلا یک چیزی که بخوای بلندتر شه و قیمتش بالاتر میاد. مثلا یک ماشین کلان اگر دیجیتالی بگیرین در این منطقه نمیتونیم شاید 5 6 عکاسی هم که یک جای شوه نمیتونم مصرف از رو پوره. با نظر به نوعیت جنس و وسایل و همون مسئله یا موضوع فرق میکنه. نمیتونیم بگیم که هر قدر تکنولوژی خورد شد کوالیتی پایین میاد که باز ملامت نشه میشه. بله این گپ این عکس تاریخ معاصر شاهان افغان از دوره میرویس خان و نیکای لا محمد اشرف غنی. لا محمد اشرف غنی و این ناتکمیل هم است که چونی در دوران دکتر صاحب اشرف غنی جور شده بود. باز تصویر نشده. بسیار خوش شدم از دیدن. قربانت الله سلامت باشی صفا وردی خوش آمدید زنده باشی. عزت باشی. بسیار تشکر. عزت باشی. من این رقم ماندگی ما بگیرم اینجا. بازمان شما هست. ما در یک گل فروشیستم. گاهی وقت یکان بخش یکان جایی را که انتخاب میکنیم برای از اینکه یک چند دقیقه گپ بزنیم بر اساس اونمو خاطرات گذشته، بر اساس اونمو رسم و رواجای سابق، بر اساس اونمو گپای وطنی او بیادر یک خانچه یک گل میخریدن بیادر 200-300 روپیه یک دو پاکت بیادر گل پاشان بود. چی بود؟ زرک میگفتن نه؟ زرک میگفتن؟ بله. گل پاشان هم میگرفتیم بیادر گپ بود حال یک چیزی که همون سابق و پیش از اون که من خورد بودم خب مقصد هم قدیادم است که از اونو قندای چی میگفتن؟ قندای زرد که بود نه؟ قندای طلایی از اون میبردن یگان گپکای خورد بود. رفته که هر قدر به طرف مدرن شدن رفتیم گپا کته شد، مصرفا زیاد شد. حال یک گلساز که در یک جای میره بیادر دیگه اون نفر باید هم صحیح پیسه را در جیب خود مانده باشه، در غیر از او کارمار نمیشه. یکی دو تا گپ جالب داریم هم اینجا در گل فروشی تا هنوز هم یگان استومکای سابق مانده کم. سلام حفیظ خان خوب هستین؟ ساعتان خوب است؟ خوش شدم دیدمتان. سرفراز بشه. می نام تا نگفتی؟ محمد مصطفی هستم. محمد مصطفی. یک وقت همی گلسازی و یا که بود سابق بسیار دیگه یک رش بود، یک کار بود، یک بیر بارک داد. حالا خیلی ما خود قرار سیستم قسم میکنیم. بله یا سابق کاربارم خوب بود و سیستمام خوبش بود، همه چیز مایا بود بر هر کی و در ضمنش مردم جیبش پر بود. هم وطنی بگیم جیبشان پر بود. به او خاطر فعلا دیگه وضع اقتصاد مردم قربان سر. خب یک ذره ضعیف شده. چند سال از کار گلسازی؟ تقریبا 15 سال میشه که من خودم دکان دارم. 15 سال. بله گلساز. حالا این گلساز کی است؟ چی کارا را میکنه؟ گلساز دیگه از دیکور خانه گرفته، سالگیره گرفته، سبدهای شیرینی خوری، سبدهای خینه و در ضمنش گلپوش و
بعض اینی اتاق عروس داماد و خب او عین اون گپای قطر هم شما جور میکنید. بله بله شکرتان سلام. حالا باز گپی است که گلساز کی است که برادرم گلا را سر میکنه و مردم هم میته پیسه میگیره. همون یک چیزه. نه خیر نه دیگه خودمون جور میکنیم. قربان سرت. حالا زیادتر ببخشید گفتم گرفتم زیادتر اینترنتی شده. دوستا و مشتری ها از اینترنت سرچ میکنن میارن پیش ما میگن به این شکل جور کنین دینی شکل باشه باز برشون این چیز برشان جور میکنه. بله. گلای تازه زیادتر یا از گلای مصنوعی؟ در فصلش گل تازه میشه حفیظ جان قند کار میکنیم بعض گل پوشا گلای دست هروز و بدون از دیگه زیادتر گلای مصنوعی است. خیر باشه از ام گل پاشان داری؟ هست آجا تو مرا یک پاکت سعی کنیم به یادم سابق. باشه یک پاکت سرت مندازیم یک کمک. خدا که دفعه بین فرق سر آدم میره بود که هیچ پاک نمیشه تا همیشه که یک دفعه در سر شام انداختن از زرک یا گل پاشان نه بازو تا یک هفته دیگه کمی میدیدنش دیگه از دور فهمیده بجود که نمیشه است. نه به این شکل شده حفیظ جان قند که والا بشینین ما باور کنید دیدم هم دورانای یک زمان ما بیخی والا رفتم دوران چیز نگاه ما گرونک آدم پر میشه و یاد خاطراتم نوجوانی رفتم. خب به هر حال مطمئن هستم از این کلی خاطره داره نه؟ خیر باشه. حال چند شده ای؟ حال پاکت 5 افغانی است. 5 روپیه. بله. باز حال بعض شکلای دیگه اش آمده به نام پتاقی میگن و اما مدرنش دیگه سر صدا شده سر صدا میکنه از وام است باز گپش کته است. بله. بسیار خوشحال شدم از دیدنت. همچنین. با عزت باشید. بخیر و بسیار زیاد تشکر. گفتم یاد خاطراتم تازه شد یعنی هنوزم بعض استماکای سابقم مانده ترم شده. اینیام گل فروشی. بسیار زیاد تشکر. تشکر. بخیر سلامت باشید. یک چیز گفت دیگه ما هم در جوابش یک ماچ برش روان کردم. خب به هر حال تشکر میکنم از اینکه بیننده گزارش شما بودین از سرک 8 کارتسی و سرک شورا دیگه همون میشه هر دو شکی است نه کمی و کاسی را ببخشید روایت گوش میکنم محتویات خوبه در گزارشم برای شما داشته باشم ولی برای امروز همقدر بس است ما هم شیما دست پای نیست بازم کمی و کاسی را ببخشید تا فردا اگر زنده بودیم است اگر نه واسه حقتانه